یه قانونی توی دنیا هست اسم قانون نانوشته که تو رو به هر چیزی که بخوای میرسونه. میخوای دانشگاه قبول شی، میخوای ازدواج بکنی، میخوای سفر خارج از کشور بری، باید همه اینها رو قبل از اینکه توی دنیای واقعی بهشون برسی توی ذهنت بهشون رسیده باشی. اون لحظه رسیدن رو باید تجسم بکنی. لحظه‌ای که وارد محوطه دانشگاه میشی، چقدر لذت بخشه برات، چقدر براش تلاش میکنی، اون حس رو برای خودت بساز. لحظه‌ای که داره SMS های واریزی برات میاد، چقدر لذت بخشه، اون حس رو برای خودت بساز. لحظه‌ای که داری حلقه رو دست کسی که دوستش داری میکنی، اون حس رو برای خودت بساز. این حساس که تو رو به موفقیت، به اون چیزی که توی ذهنت هی 24 ساعته بهش فکر میکنی میرسونه. قانون همینه، فرمول همینه. قبل از اینکه توی دنیای واقعی به چیزی که میخوای برسی، باید اون حس رو برای خودت ایجاد بکنی و توی ذهنت بهش رسیده باشی. اینجا داریم مسیر موفقیت رو خیلی راحت میکنیم برای خودمون. اگه آینده خیلی برات مهمه، این پیج خودت